هزار خار اهرمن چهرگان، ز دانایی و شرم بی بهرگان، نه گنج و نه تخت و نه نام و نژاد، همی داد خواهند گیتی به باد. از این زاغ ساران بی آب و رنگ، نه هوش و نه دانش نه نام و نه ننگ، شود خار هر کس که بود ارجمند، فرو مایه را بخت گردد بلند. پراکنده گردد بدی در جهان، گزند آشکارا و خوبی نهان. چنین گفت موبد که مردن به نام، به از زنده دشمن به دوشاد کام. به جایی که کاری چنین افتاد، خرد باید و دانش و دین و داد. به جایی که پرخاش جوید پلنگ، سگ کارزاری نیاید به جنگ. ز آواز ما کوه ویران شود، هژبر دلاور گریزان شود. هر آن دیو کاید زمانش فراز، زبانش به گفتار گردد دراز. اگر هفت کشور به شاهی تو راست، چرا رنج و مهنت همه بهر ماست؟ جهان سر به سر حکمت و عبرت است، چرا بهره ما همه غفلت است؟ بدو گفت بیژن که این خود مباد، که از نامداران خسرو نژاد، سه گرد از پی بیم خورده دو تور، بتازند پویان بدین راه دور. به جان و سر شاه روشن روان، به جان نیا نامور پهلوان، به کین سیاوش که از این رزمگاه، تو برگردی و من بپویم به راه. نخواهم بر این کار فرماند کرد، که گویی مرا بازگرد از نبرد. چو بشنید گیوین سخن بازگشت، بر او آفرین کرد و اندر گذشت. که پیروز بادی و شاد آمدی، مبیناد چشم تو هرگز بدی. همی تاخت بیژن پس گستهم، که ناید بروبر ز توران ستم. چو از دور لحاک و فرشید ورد، گذشتند پویان ز دشت نبرد. به یک ساعت از هفت فرسنگ راه، برفتند ایمن ز ایران سپاه. یکی بیشه دیدند و آب روان، بدو اندرون سایه کاروان. به بیشه درون مرغ و نخچیر و شیر، درخت از بر و سبزه و آب زیر. به نخچیر کردن فرود آمدند، وزان تشنگی سوی رود آمدند. چو آب اندر آمد ببایست نان، به اندوه و شادی نبندد دهان. بگشتند بر گرد آن مرغزار، فگندند بسیار مایه شکار. برافروختند آتش و زان کباب، بخوردند و کردند سر سوی خواب. چو بود روزگار دلیران دژم، کجا خواب سازد بر ایشان ستم. فرو خفت لحاک و فرشید ورد، به سر بر همی پاسبانیش کرد. برآمد چو شب تیره شد ماهتاب، دو غمگین سر اندر نهاده به خواب. رسیدند در آن جایگه گستهم، که بودند یاران توران به هم. نوند اسب او بوی اسبان شنید، خروشی برآورد و اندر دمید. سبک اسب لحاک هم زین نشان، خروشی برآورد چون بیهوشان.
دمان سوی لحاک فرشید ورد ز خواب خوش آمدش بیدار کرد. بدو گفت برخی زین خواب خش به مردی سر بخت خود را بکش، که دانا زد این داستان بزرگ که شیری که بگریزد از چنگ گرگ نباید که گرگ از پسش در کشد، که او را همان بخت خود بر کشد. چه مایه بپویند و چندی شتاب کس از روز بد هم رهایی نیافت. چه مایه بپویند و چندی شتافت کس از روز بد هم رهایی نیافت. هلا زود بشتاب کامد سپاه از ایران و بر ما گرفتند راه. نشستند بر باره هر دو سوار، کشیدند پویان از آن مرغزار. ز بیشه به بالا نهادند روی، دو خونی دلاور دو پرخاش جوی. به هامون کشیدند هر دو سوار، پرندیشه تا چون بسیچند کار. پدید آمد از دور پس گستهم، ندیدند با او سواری به هم. دلیران چو سر را برافراختند، مرو را چو دیدند پشناختند. گرفتند یک با دگر گفتگوی، که یک تن سوی ما نهاده است روی. نیابد رهایی ز ما گستهم، مگر بخت بد کرد خواهد ستم. جز از گستهم نیست کامد به جنگ، درفش دلیران گرفته به چنگ. گریزان بباید شد از پیش اوی، مگر کندر آورد بدین دشت روی. و از آنجا به هامون نهادند روی. پسندر دمان گستهم کینه جوی. بیامد چو نزدیک ایشان رسید، چو شیر ژیان نعره‌ای برکشید. بر ایشان ببارید تیر خدنگ، چو فرشید وردندر آمد به جنگ. یکی تیر زد بر سرش گستهم، که با خون برآمیخت مغزش به هم. نگون گشت و هم در زمان جان بداد، شد آن نامور گرد ویس نژاد. چو لحاک روی برادر بدید، بدانست که از کار زار آرمید. بلرزید و از درد او خیره شد، جهان پیش چشمندرش تیره شد. ز روشن روانش به سیری رسید، کمان را به زه کرد و اندر کشید. شدند آن زمان خسته هر دو سوار، به شمشیر بر ساختند کار زار. یکا یک برو گسته هم دست یافت، زکینه چنان خسته اندر شتافت. به گردنش بر زد یکی تیغ تیز، برآورد ناگاه زور است خیز. سرش زیر پای اندر آمد چو گوی، که آید همی زخم چوگان بروی. چنین است کردار گردان سپهر، ببرد ز پرورده خیش مهر. چو سر جویش پای یابی نخوست، وگر پای جویی سرش پیش توست. به زین بر چنان خسته بود گستهم، که بکس است خواهد تو گفتی زهم. بیامد خمیده به زین اندرون، همی راند اسپ و همی ریخت خون. و از آنجا سوی چشم ساری رسید، هم آب روان دید و هم سایه دید. فرود آمد و اسب را بر درخت، ببست و به آب اندر آمد زبخت. بخورد آب بسیار و کرد آفرین، ببستش تو گفتی سراسر زمین. بپیچید و غلطید بر تیر خاک، سراسر همه تن به شمشیر چاک. همی گفت که روشن کردگار،
پدیدار زان لشکر نامدار، به دلسوزگی بیژن گیو را، وگر نه دلاور یکی نیو را، که گر مرده گر زنده زین جایگاه، برد مرمرا سوی ایران سپاه. سر نامداران توران سپاه، ببرد برد پیش بیدار شاه. بدان تا بداند که من جز به نام نمردم به گیتی، همین است کام. همه شب بنالید تا روز پاک، پر از درد چون مار پیچان به خاک. چو گیتی ز خورشید شد روشنا، بیامد بدان جایگه بیژنا. همی گشت برگرد آن مرغزار، که یابد نشانی ز گم بوده یار. پدید آمد از دور اسب سمند، بدان مرغزار اندرون چون نبند. چمان و چران چون پلنگان به کام، نگون گشت زین و گسسته لگام. همه آلت زین برو بر نگون، رکیب و کمند و جنا پر ز خون. چو بیژن بدیدان از او رفت هوش، برآورد چون شیر شرزه خروش. همی گفت کای مهربان نیک یار، کجایی فگنده در این مرغزار؟ که پشتم شکستی و خستی دلم، کنون جان شیرین ز تن بگسلم. بشد بر پی اسب بر چشم سار، مرو را بدیدند در آن مرغزار. همه جوشن و ترگ پر خاک و خون، فتاده بدان خستگی سرنگون. فروج است بیژن ز شبرنگ زود، گرفتش به آغوش در تنگ زود. برون کرد رومی قبا از برش، برهنه شد از ترگ خسته سرش. زبس خون دویدن تنش بود زرد، دلش پرز تیمار و جان پرز درد. بران خستگی هاش بنهاد روی، همی بود زاری کنان پیش اوی. همی گفت که نیک دل یار من، تو رفتی و این بود پیکار من. شتابم کنون بیش بایست کرد، رسیدن بر تو به جای نبرد. مگر بودمی گاه سختیت یار، چو با اهرمن ساختی کارزار. کنون کام دشمن همه راست کرد، برآورد سر هرچه میخواست کرد. بگفت این سخن بیژن و گستهم به جنبید و برزد یکی تیز دم. به بیژن چنین گفت کای نیک خواه، مکن خیشتن پیش من در تباه. مرا درد تو بدتر از مرگ خیش، بنه بر سر خسته بر ترگ خیش. یکی چاره کن تا از این جایگاه، توانی رسانیدنم نزد شاه. مرا باد چندان همی روزگار، که بینم یکی چهره شهریار. از آن پس چون مرگ آیدم باک نیست، مرا خود نهالی به جز خاک نیست. نمرده است هر کس که با کام خیش بمیرد، بیابد سرانجام خیش. و دیگر دو بدخواه با ترس و باک، که بر دست من کرد یزدان هلاک. مگرشان به زین بر توانی کشید، وگرنه سرانشان زتنها برید. سلیح و سر نام بردارشان ببر، تا بدانند پیکارشان. کنی نزد شاه جهاندار یاد، که من سر به خیره ندادم به باد. بسودم به هر جای با بخت جنگ، گه نام جستن نمردم به ننگ.
به بیژن نمودان گهی هر دو تور که بودند کشته فگنده به دور. به گفتین و سستی گرفتش روان، همی بود بیژن به سر بر نوان. وزان جایه اسب او بیدرنگ، بیاورد و بکشاد از بار تنگ. نمدزین به زیر تن خفته مرد، بیفگند و نالید چندی به درد. همه دامن قرته را کرد چاک، ابر خستگی هاش بربست پاک. وزان جایه سوی بالا دوان، بیامد ز غم تیره کرده روان. سواران ترکان پراگنده دید، که آمد ز راه بیابان پدید. ز بالا چو برق اندر آمد به شیب، دل از مردن گستهم با نهیب. از آن بیم دیده سواران دو تن، به شمشیر کم کرد زان انجمن. ز فتراک بکشاد زان پس کمند، ز ترکان یکی را به گردن فگند. ز اسپن در آورد و زنهار داد، بدان کار با خیشتن یار داد. و از آنجا بیامد به کردار گرد، دمان سوی لحاک و فرشید ورد. بدید آن سران سپه را نگون، فگنده بران خاک غرق به خون. به سرشان بر اسبان جنگی به پای، چراگاه سازید و جای چرای. چو بیژن چنان دید کرد آفرین، ابر گستهم کو سراورد کین. بفرمود تا ترک زنهار خواه، به زین بر کشید آن سران را زرا. به بستندشان دست و پای و میان، کشیدند بر پشت زین کیان. و از آنجا سوی گستهم تازیان، بیامد به سان پلنگ ژیان. فرود آمد از اسب و او را چو باد، بیازار نرم از بر زین نهاد. بدان ترک فرمود تا برنشست، به آغوش او اندر آورد دست. سمند نوندش همی راند نرم، بر او بر همی آفرین خواند گرم. مگر زنده او را بر شهریار، تواند رسانیدن از کارزار. همی راند بیژن پر از درد و غم، روانش پر از اندوه گستهم. چو از روز 9 ساعت اندر گذشت، خور از گنبد چرخ گردان بگشت. جهاندار خسرو به نزد سپاه، بیامد بدان دشت آوردگاه. پذیره شدندش سراسر سران، همه نامداران و جنگاوران. برو خواندند آفرین بخردان، که ای شهریار و سر موبدان. چنان هم همی بود بر اسب شاه، بدان تا ببینند رویش سپاه. بر ایشان همی خواند شاه آفرین، که آباد باد آب گردان زمین. به آیین پس پشت لشکر چو کوه، همی رفت گودرز با آن گروه. سر کشتگان را فگنده نگون، سلیح و تن و جامه هاشان به خون. همان 10 مبارز که از آوردگاه بیاورده بودند گردان شاه. پس لشکر اندر همی راندند، ابر شهریار آفرین خواندند. چو گودرز نزدیک خسرو رسید، پیاده شد از دور کورا بدید. ستایش کنان پهلوان سپاه، بیامد بغلتید در پیش شاه. همه کشتگان را به خسرو نمود، بگفتش که همرزم هر کس که بود. گروی زره را بیاورد گیو، دمان با سپهدار پیران نیو. ز اسپندر آمد سبک شهریار، نیایش همی کرد بر کردگار.
ز یزدان سپاس و بدویم پناه، که او داد پیروزی و دستگاه. ز دادار بر پهلوان آفرین، همی خواند و بر لشکرش همچنین. که ای نامداران فرخنده پی، شما آتش و دشمنان خشک نی. سپهدار گودرز با دودمان، ز بهر دل من چو آتش دمان، همه جان و تنها فدا کردند، دم از شهر توران برآوردند. کنون گنج و شاهی مرا با شماست، ندارم دریغ از شما دست راست. از آن پس بدان کشتگان بنگرید، چو روی سپهدار پیران بدید، فرو ریخت آب از دو دیده به درد، که کردار نیکی همی یاد کرد. به پیرانش بر دل از آنسان بسوخت، تو گفتی به دل شاتشی برفروخت. یکی داستان زد پس از مرگ اوی، به خون دو دیده بیالود روی. که بخت بد است اژدهای دژم، به دام آورد شیر شرزه به دم. به مردی نیابد کسی زورها، چنین آمد این تیز چنگ اژدها. کشیدی همه سال تیمار من، میان بسته بودی به پیکار من. ز خون سیاوش پر از درد بود، بدانگه کسی را نیازرد بود. چنان مهربان بود دژخیم شد، و زو شهر ایران پر از بیم شد. مرو را ببرد اهرمن دل ز جای، دگرگونه پیش اندر آورد پای. فراوان همی خیره دادمش پند، نیامدش گفتار من سودمند. از افراسیابش نبرگشت سر، کنون شهریارش چنین داد بر. مکافات او ما جز این خواستیم، همی گاه و دیهیمش آراستیم. از اندیشه ما سخن درگذشت، فلک بر سرش بر دگرگونه گشت. به دل بر جفا کرد بر جای مهر، بدین سر دگرگونه بنمود چهر. کنون پند گودرز و فرمان من، بیفگند گفتار و پیمان من. تبه کرد مهر دل پاک را، به زهر اندر آمیخت تریاک را. که آمد به جنگ شما با سپاه، که چندان شد از شهر ایران تباه. ز توران بسیچید و آمد دمان، که ژوپین گودرز بودش زمان. پسر با برادر کلاه و کمر، سلیح و سپاه و همه بوم و بر، بداد از پی مهر افراسیاب، زمانه برو کرد چندین شتاب. بفرمود تا مشک و کافور ناب، به انبر برآمیخته با گلاب. تنش را بیالود زان سر به سر، به کافور و مشکش بیاگند سر. به دیبای رومی تن پاک اوی، بپوشید آن جان ناپاک اوی. یکی دخمه فرمود خسرو به مهر، براورد سر تا به گردان سپهر. نهادن درو تخت های گران، چنان چون بود در خور مهتران. نهادند مر پهلوان را به گاه، کمر بر میان و به سر بر کلاه. چنین است کردار این پرفریب، چه مای فراز است و چندی نشیب. خردمند را دل ز کردار اوی، بماند همی خیره از کار اوی. از آن پس گروه زره را بدید، یکی باد سرد از جگر برکشید.
نگه کرد خسرو بدان زشت روی، چو دیوی به سر بر فروهشت موی. همی گفت که ای کردگار جهان، تو دانی همی آشکار و نهان. همانا که کابوس بد کرده بود، به پاداش از او زهر و کین آزمود. که دیوی چنین بر سیاوش گماشت، ندانم جز این کینه بر دل چه داشت. ولیکن به پیروزی یک خدای، جهاندار نیکی ده و رهنمای، که خون سیاوش ز افراسیاب، بخواهم بدین کینه گیرم شتاب. گروی زره را گره تا گره، بفرمود تا برکشیدند زه. چو بندش جدا شد سرش را ز بند، بریدند همچون سر گوسفند. بفرمود او را فگندن به آب، به گفتا چنین بینم افراسیاب. به بدشاه چندی بران رزمگاه، بدان تا کند ساز کار سپاه. دهد پادشاهی که را در خور است، کسی که از در خلعت و افسر است. به گودرز داد آن زمان اصفهان، کلاه بزرگی و تخت مهان. به اندازه اندر خور کارشان، بیاراست خلعت سزاوارشان. از آنها که بودند مانده به جای، که پیرانشان بود سر و کت خدای، فرستاد آمد به نزدیک شاه، خردمند مردی ز توران سپاه. که ما شاه را بنده و چاکریم، زمین جز به فرمان او نسپریم. کس از خواست یزدان نیابد رها، اگر چه شود در دم اژدها. جهاندار داند که ما خود کییم، میان تنگ بسته ز بهر چییم. نبود من به کار سیاوش گناه، ببرد اهرمن شاه را دل ز راه. که توران ز ایران همه پرغم است، زن و کودک خرد در ماتم است. نبر آرزو کین خواه آمدیم، ز بهر بر و بوم و گاه آمدیم. از این جنگ ما را بد آمد به سر، پسر بی پدر شد، پدر بی پسر. به جان گردهد شاه همان زینهار، ببندیم پیشش میان بنده بار. بدین لشکر اندر بسی مهتر است، کجا بندگی شاه را در خر است. گنهکار اوییم و او پادشاه است، از او هرچه آید به ما بر رواست. سران سر به سر نزد شاه آوریم، بسی پوزش اندر گناه آوریم. گر از ما به دلشندرون کین بود، بریدن سر دشمن آوین بود. وریدون که بخشای اشارت رواست، همان کرد باید که او را هواست. چو بشنید گفتار ایشان به درد، ببخشودشان شاه آزاد برد. بفرمود تا پیش او آمدند، بران آرزو چار جو آمدند. همه برنهادند سر بر زمین، پر از خون دل و دیده پر آب کین. سپهبد سوی آسمان کرد سر، که ای دادگر داور چارگر. همان لشکر استین که سر پر ز کین، همی خاک جستند زیران زمین. چنین کردشان ایزد دادگر، نه رای و نه دانش، نه پای و نه پر. بدود است یازم که او یار بس، ز گیتی نخواهیم فریاد رس. بدین داستان زد یکی نیک رای، که از کین به زین اندر آورد پای. که این بار رخشنده تخت من است،
کنون کار بیدار بخت من است. بدین کینه گر تخت و تاج آوریم، وگر رسم تابوت ساج آوریم، وگر نه به چنگ پلنگ اندرم، خور کرگسان است مغز سرم. کنون بر شما گشت کردار بد، شناست هران کس که دارد خرد. نیم من به خون شما شسته چنگ، که گیرم چنین کار دشوار تنگ. همه یک سره در پناه منید، وگر چند بدخواه گاه منید. هران کس که خواهد نباشد رواست، بدین گفته ابزایش آمد نکاست. هران کس که خواهد سوی شاه خیش گذارد، نگیرم بر او راه پیش. ز کمی و بیشی و از رنج و آز، به نیروی یزدان شدم بی نیاز. چو ترکان شنیدند گفتار شاه، ز سر بر گرفتند یک سر کلاه. به پیروزی شاه خستو شدند، پرنگان جنگی چو آهو شدند. بفرمود شاه جهان تا سلیح بیارند تیغ و سنان و رمیح. ز برگستوان و ز رومی کلاه، یکی توده کردند نزدیک شاه. به گردندرش سرخ و زرد و بنفش، زدندان سرفراز ترکان درفش. بخوردند سوگندهای گران، که تا زنده‌ایم از کران تا کران. همه شاه را چاکر و بنده ایم، همه دل به مهر وی آگنده ایم. چو این کرده بودند بیدار شاه، ببخشید یک سر همه بر سپاه. زهمشان پسانگه پراگنده کرد، همه بومش از مردم آگنده کرد. از آن پس خروش آمد از دیدگاه، که گرد سواران بر آمد ز راه. سه اسب و دو کشته برو بسته زار، همی بینم از دور با یک سوار. همه نامداران ایران سپاه، نهادند چشم از شگفتی به راه. که تا کیست از مرز توران زمین، که یارد گذشتن بر این دشت کین. همان در زمان بیژن آمد دمان، به بازو به زه بر فگنده کمان. بر اسبان چو لحاک و فرشید ورد، فگنده نگونسار پر خون و گرد. بر اسبی دگر بر پر از درد و غم، به آغوش ترکندرون گستهم. چو بیژن به نزدیک خسرو رسید، سر تاج و تخت بلندش بدید. ببوسید و بر خاک بنهاد روی، بشد شاد خسرو به دیدار اوی. بپرسید و گفتش که ای شیر مرد، کجا رفته بودی ز دشت نبرد؟ ز گسته بیژن سخن یاد کرد، ز لحاک و از گرد فرشید ورد. و از آن خسته و زاری گسته هم، ز جنگ سواران و از بیش و کم. کنون آرزو گسته هم را یکیست، که آن کار بر شاه دشوار نیست. به دیدار شاه آمدستش هوا، وزن پس اگر میرد او را روا. بفرمود پس شاه آزرم جوی، که بردند گسته هم را پیش اوی. چنان نیک دل شد از او شهریار، که از گریه مژگانش آمد به بار. چنان بود ز بس خستگی گسته هم، که گفتی همی بر نیامدش دم. یکی بوی مهر شهنشاه یافت، به پیچی دو دیده سوی او شتافت. ببارید از دیدگان آب مهر، سپهبد پر از آب و خون کرد چهر. بزرگان بر او زار و گریان شدند، چو بر آتش تیز بریان شدند. دریغ آمد او را سپهبد به مرگ،
که سندان کین بود سرش زیر ترگ. زهوشنگ و تهمورس و جمشید، یکی مهره بود خستگان را امید. رسیده به میراث نزدیک شاه، به بازوش بر داشتی سال و ماه. چو مهر درش گسته هم را بخواست، گشادان گرن ماگ از دست راست. ابر بازوی گسته هم بر ببست، بمالید بر خستگیهاش دست. پزشکان که از روم و از هند و چین، چه از شهر یونان و ایران زمین، به بالین گستهمشان برنشاند، زهرگون افسون بر او بر بخاند. و از آنجا بیامد به جای نماز، بسی با جهان آفرین گفت راز. دو هفته برآمد بر آن خسته مرد، سرآمد همه رنج و سختی و درد. بر اسپش ببردند نزدیک شاه، چو شاه هندرو کرد لختی نگاه. به ایرانیان گفت که از کردگار بود هر کسی شاد و به روزگار. ولیکن شگفت است این کار من، بدین راستی بر شده یار من. به پیروزی اندر غم گسته هم نکردین دل شادمان را دژم. به خاندان زمان بیژن گیو را، بدو داد دست گو نیو را. که تو نیک بختی و یزدان شناس، مدار از تن خیش هرگز هراس. همه مهر پروردگار است و بس، ندانم بگیتی جزو هیچ کس. که اوی است جاوید فریاد رس، به سختی نگیرد جزو دست کس. اگر زنده گردد تن مرد مرد، جهاندار گستهم را زنده کرد. بدانگه بدو گفت تیماردار، چو بیژن نبیند کس از روزگار. کزو رنج بر مهر بگزیده ای، ستایش بدین گونه بشنیده ای. به زیبد به بودشاه یک هفته نیز، درم داد و دینار و هر گونه چیز. فرستاد هر سو فرستادگان، به نزد بزرگان و آزادگان. چو از جنگ پیران شدی بی نیاز، یکی رزم کیخسرو اکنون بساز. جنگ بزرگ کیخسرو با افراسیاب، اندر ستایش سلطان محمود. زیزدان بران شاه باد آفرین، که نازد بدو تاج و تخت و نگین. که گنجش زبخشش به نالت همی، بزرگی ز نامش به بالت همی. ز دریا به دریا سپاه وی است، جهان زیر فر کلاه وی است. خداوند نام و خداوند گنج، خداوند شمشیر و خفتان و رنج. ز گیتی به کان اندرون زر نماند، که منشور جود ورا برنخاند. به بزمندرون گنج پیدا کند، چو رزم آیدش رنج بینا کند. به بار آورد شاخ دین و خرد، گمانش به دانش خرد پرورد. به اندیشه از بی گزندان بود، همیشه پناهش به یزدان بود. چو او مرز گیرد به شمشیر تیز، برنگی زدن در جهان رستخیز. ز دشمن ستاند ببخشد به دوست، خداوند پیروزگر یار اوست. بدان تیغ زندست گوهر فشان، زگیتی نجوید همی جز نشان. که در بزم دریاش خواند سپهر، به رزمندرون شیر خورشید چهر.
گواهی دهد بر زمین خاک و آب، همان بر فلک چشمه آفتاب، که چون او ندیده است شاهی به جنگ، نه در بخشش و کوشش و نام و ننگ. اگر مهر با کین برامی زدی، ستاره ز خشمش بپرهی زدی. تنش زورمند است و چندان سپاه، که اندر میان باد را نیست راه. پس لشکرش 700 ژنده پیل، خدای جهان یارش و جبرئیل. همی باج خواهد زهر مهتری، زهر نامداری و هر کشوری. اگر باج ندهند کشور دهند، همان گنج و هم تخت و افسر دهند. که یارد گذشتن ز پیمان اوی، وگر سر کشیدن ز فرمان اوی. که در بزم گیتی بدو روشن است، به رزمندرون کوه در جوشن است. ابوالقاسمان شهریار دلیر، کجا گور بستاند از چنگ شیر. جهاندار محمود کندر نبرد، سر سر کشانند را رد بگرد. جهان تا جهان باشد و شاه باد، بلند اخترش افسر ماه باد. که آرایش چرخ گردنده اوست، به بزمندرون ابر بخشنده اوست. خرد هستش و نیکنامی و داد، جهان بی سر و افسر او مباد. سپاه و دل و گنج و دستور هست، همان رزم و بزم و می و سور هست. یکی فرش گسترده شد در جهان، که هرگز نشانش نگردد نهان. کجا فرش را مسند و مرقد است، نشستنگه نصر بن احمد است. که این گونه آرام شاهی بدوست، خرد در سر نامداران نکوست. نبود خسروان را چونو کت خدای، به پرهیز دین و به رادی و رای. گشاده زبان و دل و پاک دست، پرستنده شاهی از دان پرست. ز دستور فرزانه و دادگر، پراگند رنج من آمد ببر. به پیوستم این نامه باستان، پسندیده از دفتر راستان. که تا روز پیری مرا بردهد، بزرگی و دینار و افسر دهد. ندیدم جهاندار بخشنده ای، به تخت کیان بر درخشنده ای. همی داشتم تا که آید پدید، جوادی که جودش نخواهد کلید. نگهبان دین و نگهبان تاج، فروزنده ی افسر و تخت عاج. به رزم دلیران توانا بود، به چون و چرا نیز دانا بود. چنین سال بگذاشتم 65، به درویشی و زندگانی به رنج. چو 5 از سر سال 60 نشست، من اندر نشیب و سرم سوی پست. رخ لالگون گشت برسان کاه، چو کافور شد رنگ مشک سیاه. بدانگه که بود سال 57، نوانتر شدم چون جوانی برفت. فریدون بیدار دل زنده شد، زمان و زمین پیش او بنده شد. به داد و به بخشش گرفتین جهان، سرش بر ترامت ز شاهنشهان. فروزان شد آثار تاریخ اوی،
که جاوید بادا بن و بیخ اوی. از آن پس که گوشم شنید آن خروش، نهادم بر آن تیز آواز گوش، بپیوستم این نامه بر نام اوی، همه مهتری باد فرجام اوی. از آن پس تن جانور خاک راست، روان روان معدن پاک راست. همان نیز بخشنده دادگر، کزوی است پیدا به گیتی هنر، که باشد به پیری مرا دستگیر، خداوند شمشیر و تاج و سریر، خداوند هند و خداوند چین، خداوند ایران و توران زمین، خداوند زیبای برتر منش، از او دور پیغاره و سرزنش، بدرد ز آواز او کوه سنگ، به دریا نهنگ و به خشکی پلنگ، چه دینار در پیش بزمش چه خاک، ز بخشش ندارد دلش هیچ باک. جهاندار محمود خورشید فش، به رزمندرون شیر شمشیر کش، مرا از جهان بی نیازی دهد، میان گوان سرفرازی دهد، که جاوید بادا سر و تخت اوی، به کام دلش گردش بخت اوی. که داند ورا در جهان خود ستود، کسی کش ستاید که یارد شنود. که شاه از گمان و توان برتر است، چو بر تارک مشتری افسر است. یکی بندگی کردم ای شهریار، که ماند ز من در جهان یادگار. بناهای آباد گردد خراب، ز باران و از تابش آفتاب. پیفگندم از نظم کاخی بلند، که از باد و بارانش ناید گزند. بر این نام بر سالها بگذرد، همی خاندان کس که دارد خرد، کند آفرین بر جهاندار شاه، که بی او مبیناد کس پیشگاه. مرو را ستاینده کردار اوست، جهان سر به سر زیر آثار اوست. چون مایه ندارم ثنای ورا، نیایش کنم خاک پای ورا. زمان سراسر بدو زنده باد، خرد تخت او را فروزنده باد. دلش شادمانه چو خرم بهار، همیشه بر این گردش روزگار. از او شادمانه دل انجمن، به هر کار پیروز و چیر سخن. همی تا بگردد فلک چرخوار، بود اندر او مشتری را گذار. شهنشاه ما باد با جاه و ناز، از او دور چشم بد و بی نیاز. کنون زین سپس نامه باستان، به پیوندم از گفته راستان. چو پیش آورم گردش روزگار، نباید مرا پند آموزگار. چو پیکار کیخسرو آمد پدید، ز من جادویها بباید شنید. بدین داستان در ببارم همی، به سنگ اندرون لاله کارم همی. کنون خامه یافتم بیش از آن، که مغز سخن بافتم پیش از آن. ایا آزمون را نهاد دو چشم، گهی شادمانی گهی درد و خشم. شگفتن در این گنبد لاجورد، بماند چنین
دل پر از داغ و درد. چنین بود تا بود دور زمان، به نوی تو اندر شگفتی ممان. یکی را همه بهر شهد است و قند، تناسانی و ناز و بخت بلند. یکی زو همه ساله با درد و رنج، شده تنگ دل در سرای سپنج. یکی را همه رفتن اندر نهیب، گهی در فراز و گهی در نشیب. چنین پروراند همی روزگار، فزون آمد از رنگ گل رنج خار. هرانگه که سال اندر آمد به شست، بباید کشیدن ز بیشیت دست. ز هفتاد بر نگذرد بس کسی، ز دوران چرخ آزمودم بسی. وگر بگذرد آن همه بدتریست، بران زندگانی بباید گریست. اگر دام ماهی بودی سال شست، خردمند از او یافتی راه جست. نیابیم بر چرخ گردنده راه، نه بر کار دادار خورشید و ماه. جهاندار اگر چند کوشد به رنج، بتازد به کین و بنازد به گنج. همش رفت باید به دیگر سرای، بماند همه کوششی در به جای. تو از کار کیخسرو اندازه گیر، کهن گشته کار جهان تازه گیر. که کین پدر باز جست از نیا، به شمشیر و هم چاره و کیمیا. نیا را بکشت و خودی در نماند، جهان نیز منشور او را نخواند. چنین است رسم سرای سپنج، بدان کوش تا دور مانی ز رنج. چو شد کار پیران ویسه به سر، به جنگ دگر شاه پیروزگر. بیاراست از هر سوی مهتران، برفتند با لشکری بیکران. برآمد خروشیدن کرنای، به هامون کشیدند پرده سرای. به شهر اندرون جای خفتن نماند، به دشت اندرون راه رفتن نماند. یکی تخت پیروزه بر پشت پیل، نهادند و شد روی گیتی چون نیل. نشست از بر تخت با تاج شاه، خروش آمد از دشت و از بارگاه. از این مار خار اهرمن چهرگان، ز دانایی و شرم بی بهرگان. نه گنج و نه تخت و نه نام و نژاد، همی داد خواهند گیتی به باد. از این زاغ ساران بی آب و رنگ، نه هوش و نه دانش نه نام و نه ننگ. شود خار هر کس که بود ارجمند، فرو مایه را بخت گردد بلند. پراکنده گردد بدی در جهان، گزند آشکارا و خوبی نهان. چنین گفت موبد که مردن به نام، به از زنده دشمن به دوشاد کام. به جایی که کاری چنین افتاد، خرد باید و دانش و دین و داد. به جایی که پرخاش جوید پلنگ، سگ کارزاری نیاید به جنگ.
ز آواز ما کوه ویران شود، هجبر دلاور گریزان شود. هر آن دیو کاید زمانش فراز، زبانش به گفتار گردد دراز. اگر هفت کشور به شاهی تو راست، چرا رنج و مهنت همه بهر ماست؟ جهان سر به سر حکمت و عبرت است، چرا بهره ما همه غفلت است؟